خانوم ها و آقایان، بعد از گذشت 13 سال انتظار از گذشت الان ویک 1 در سال 2023 الان در چنل امیرعلی اترنال شاهد تجربه کردن نسل جدیدی از بازی ترسناک، نسل جدیدی از بازی ترسناک بقا. مثل این گیم تو دنیا اصلا تا الان وجود نداشته. تو گرافیک جدید، نسل جدید رو همه چی الان ویک 2 بالاخره اومد و قرار امروز با هم تجربهش میکنیم. خیلی این قضیه رو جدی بگیرید. شدیداً کسایی که مشکل ناراحتی قلبی دارن یا کسایی که مشکل به روشنایی و نور حساسیت دارن چون چیزای فلش زیاد تو بازی قرار ببینیم و هر چیز دیگه، خواهشاً استدعا میکنم که لطفاً این واکترو کل این چنل مربوط به این گیم رو اصلا دنبال نکنید. به خاطر سلامتی خودتون این قضیه رو میگم. قبل از اینکه بریم ادامه داستان خیلی خلاصه میخوام در کمتر 1 دقیقه بگم که الان قراره شما چی رو با هم دیگه ببینید، قراره چی بازی بکنید. اونایی که یکو بازی نکردن، قضیه از این قراره که چیزی که باید راجع به گذشته الان ویک بدونید اینه که الان ویک نویسنده بوده که رمانش پرفروش‌ترین رمان شده بوده. از اونجایی که خیلی زیاد سخت‌کوش بوده و تمام زمانش رو کارش میذاشته، همسرش بعضی که کلا رمانش رو می‌نویسه و کاربراش تمام میشه بهش میگه آقا بیا بریم بیرون یه اشغالی بکنیم، یه سفری بکنیم، یکم حال هوامون به اصطلاح خودمون عوض بشه. اما وقتی که به شهری که میخوان برن واسه مسافرت میرسن به مقصدشون، کلیدی که بهشون دادن یک کلید خونه دیگه و یه مکان دیگه بوده و شما به یه مکان دیگه فرستاده میشید با یه کلید دیگه که تازه بازی از اونجا شروع میشه و اتفاقاتی که اونجا میفته اصلا به نظر تو دنیا واقعی نیستن. یه اتفاق یه دنیای دیگه و اونجا شما گیر میکنید و مجبور میشید از اونجا فرار بکنید. این تا اینجا و تو پایین الان ویک 1 طبق اتفاقاتی که میفته، حالا همسرش گیر میفته، همسرمون رو نجات میدیم اما خودمون توی تاریکی و دارکنس گیر میکنیم. و الان ویک 2 ادامه داستان الان ویک 1 و ما بین این حرفایی که دارم بهتون میزنم اینو بدونید که تو الان ویک 1 از الان ویک 1 آنتاگونیست قاتل بیرون میره به دنیای واقعی که همه فکر میکنن این خود النه، این خود الن واقعی است، در صورتی که الن نیست. یعنی این بعد غیر منطقی و دارک النه که از اینجا فرار کرده اومده اونور. و تو پایان DLC امریکن نایتمر همسرش موفق میشه که به مردم اونجا بگه آقا این الن واقعی نیست، این یکی دیگه است و اثبات میکنه که الن واقعی خودش گیر کرد توی اون تاریکی ها و دارکنس ها. اما این چیزی از ذات قضیه رو درمان نمیکنه. چرا؟ چون همچنان شخصیت اصلی داستان ما تو تاریکی گیر کرده و ما باید بریم نجاتش بدیم و نجاتش تو داستان 2 در شخصیت یک کارآگاه FBI یک دختره هستیم و در نقش این دختره باید بدیم که الان رو نجات بدیم. ولی این نکته رو فراموش نکنید، این که الان ویک توی تاریکی میتونه با داستان نویسی هر چیزی که تو فکر و تخیل و افکارش هست رو به واقعیت بپیوندونه. البته تو الان ویک 1 کلا الان تو واقعیت هوشیاریشو از دست داده بود و کلا دیگه نمیتونست بنویسه و حالا رمان نویسی بکنه و فکر بکنه از این حرفا. کلا هوشیاری و نوشتاریشو از دست داده بود. یعنی به اصطلاح دچار انفجار اطلاعاتی شده بود. یعنی اونقدر سر رمان نوشتن فکر کرده بود، نوشته بود، اینقدر فکر کرده بود که کلا دیگه اصلا مغزش نمیتونست کار بکنه و فکر بکنه، اصلا دیزیبل شده بود کلا. این تانیا داشته باشید که ادامهش میام داخل بازی. یه خبر خودم واسه پی سی گیمرها دارم، کسایی که دارن این ویدیو نگاه میکنن پی سی پلیرن، من خودم رو کنسول پلی استیشن 5 دارم بازی میکنم. الان ویک 2 بچا فاقد قفل دنومی باشه، یعنی راحت فکر کنم کرک بشه، یعنی منتظر باشید که کرک بشه بتونید پلیش بدید. قبل از اینکه بریم همین الان گیم جدید رو استارت بکنیم، یه تشکر ویژه از بچهای دراگون شاپ میکنم که این گیم رو در اختیار من قرار دادن، ورژن دلاکس ادیشنش رو که براتون ویدیو درست بکنم. بچا لینکش رو داخل دیسکریپشن گذاشتم، حتما بهشون سر بدین. اگه هر چی خواستین بخرید از کد اترنال استفاده بکنید، بهتون تخفیف میدن و هواتون رو دارن، از کنسول بازی گرفته تا بازی اکانت ظرفیتی پلاس، قطعات سیستم، هر چی فکرشو بکنید حتما از کد اترنال استفاده بکنید تا هواتون داشته باشین و بدون از سمتن هستید. بریم نیو گیم ادامه داستان بازی. استوری نورمال هالد 100% نورمال میذاریم. تاکید میکنم کسایی که ناراحتی قلبی دارید، کسایی که کلا پنیک میکنید، به فلش حساسیت دارید، به هر چیزی، خواهش میکنم ازتون لطفاً نگاه نکنید. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. الان داره گذشته قدیمو میگه. بچه‌ها من
سعی میکنم صحبت کنه بعد ترجمه بکنم. اگه نیاز شد همزمان ترجمه بکنم بهتون میگم. بشه میخوام خودم بفهمم بعد براتون ترجمه بکنم. همزمان میخوام چیز بکنم بعد وقتا خودم متوجه نمیشم. تو داستان ترسناک همیشه هیولاهان. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. میگین داستانی نیست که من انتظار داشتم باشه. این پایانی نیست که من میخواستم چون اون خودش تعیین میکنه. میگه این داستان همه ما رو زنده گور میکنه. میگه این داستان این هیولاست. And monsters wear many faces. و هیولاهای توی صورتهای مختلف. مثلا ممکنه طرف یه آهو باشه ولی هیولا باشه. هولی شیت. چه کار کردی الان وی؟ الان تو تاریکی رو گیر کرده بچه‌ها. الان توی تاریکی و کمال تمامه. یه آدم رندوم گم شده توی تاریکی. کی؟ Who is he؟ بچه‌ها گرافیک بازی رو نسل جدید ساخته شده. من گرافیک بازی رو گذاشتم رو پرفورمنس که 60 فریم بگیره. حالت داره که 30 فریم میگیره گرافیک بالاتر میبره ولی من رو پرفورمنس گذاشتم که فریم بالاتر بگم لگ کمتر بشه. این کیه؟ کجا اصلا ما هستیم بچه؟ تو همون دنیا چیزی نه تو اولیشه بچه. وای بچه من یکم چی میگن یکم خیلی من خودم خیلی ترسوام واقعا میترسم و اگر که دیدید من جیغ و داد زیاد کردم و یکم چیز در آوردم بدونید که بچه بازی نیست، سوسول بازی هم نیست. واقعا میترسم. اصلا من به خاطر خود بازی علامه که دوستش دارم بازی میکنم. وگرنه من بازی ترسناک اصلا پلی نمیدم. مثلا بدم میاد بازی ترسناک بازی میکنم. میگه میتونی سمنگ بشنوی؟ اد؟ اسم یارو اده. چون لخته. کجا برم؟ Where should I go؟ من سنس رو دارم تنظیم کردم. من دیگه راحت شب. فقط یکم باید سنس چپ راست بیشتر کنم. بچه من موشن بلو رو فیلم گرین رو آف کردم که تاثیر بلو برو نشه به خاطر اینکه زیاد جالب نیست. افت فریم میاره رو PS5 کلا در کل. اوه هاچ جامپ اسکر نیاره اینجا. اصلا میگم نترسم بچه‌ها. راستی بچه‌ها اگر که از این سری واکترو خوشتون اومد حتما داخل کامنت لایک کنید و بهم بگید که خوشتون اومد. دوست دارید ادامهش براتون بزنم یا نه؟ من خودم بی صبرانه منتظرم ببینم که چه اتفاقی قرار بیفته و امیدوارم که لذت کامل رو از این سری رو با هم دیگه ببریم. زهر مار همین اول شروع بذار شروع شه. هنوز شروع نشد جامپ اسکر نشون داد. دهن سریز قیافه الان ویک بود. وای حاجی من قرار پدرم قرار در بیاد سر این بازی حاجی. وای بچه‌ها من کلا تو عمرم 2 تا بازی ترسناک بیشتر بازی نکردم. The Man of Dark Pictures Anthology یکی هم بازی لیرز آف فیر 1 که کلا 4 سال پیش بازی کردم. اولین بار بود تو استریم بازی کردم. دیگه هم بازی نکردم. الان بعد از اون همه سال دارم بازی ترسناک بازی میکنم. وای حاجی خیلی بچه‌ها این بازی نسل جدید بازی ترسناکه. کلا اینقدر واقعی درست کرده یعنی نیست الکی به ترسونتت. ای بابا چرا اینجوریه؟ نه این هم یارو هیولا هست. این الان نیست. این قاتل است بچه‌ها. این قاتل است. فهمیدم. این همین قاتل جدیدی که تو این سری هستش. خودشه. چقدر صداگذاری طبیعیه. این فکر کنم همونی که قراره یه نام بفرسته به من و به الان ویک و خود اون زن سیاه خود سمت راست همینه بچه. What the fuck؟ کشتنش؟ واو
بچه اگه دوست دارید بازی ترسناک براتون واکترو برم تو کامنت ها بهم بگید. اوه این منطقه جنگلی We are the cards of the trees. بچه این منطقه جدیدی که تو الان به یک قفل بود نمیتونستی بدی قسمتش. اینا فرقه این جنگلن، فرقه این درخت‌ها جنگل. حاجی بچه سانسور نداره دیگه بچه، کلا دودولش و شنبولش و همه چیش مشخصه. بچه اینا یه فرقه جدیدن که اگه یادتون باشه تا الان ویک یک بازی کردیم، حتی اونا که بازی کردن الان ویک یک سال 2010 اومد، الان 2023. این منطقه غیر قابل ورود دسترسی بود و الان اینجا بعد از 13 سال باز شده و این نشون داده یه فرقه جدید که الان ویک 2. Welcome to Alan Wake 2 ladies and gentlemen. خانم و آقایان به داستان بازی الان ویک 2 خوش اومدید. چپتر 1 پارت 1 رفتیم روی سینماتیک داستان بازی starting چیلا ویلمن برن ماتیو Hey kiddo. سگا How are you? سگا I'm good, Mom. How are you? دخترشه؟ This trip might take a وای little longer. چقدر بازی قراره خفن I'm بشه sorry I've been پسر. gone so much lately, Logan. Oh my God, Mom! It's not your fault. Oh my god mom it's not your fault. این دست بکنم مثل هندیه داره چیز میگه بنده خدا. Oh my god mom. داشتم میگفتم بچه اگر از این ویدیو حمایت بشه، حمایتتون زیاد باشه، این پارت بازی رو ادامه میدم و تون سریعتر ادامه که میدم در چون حمایت هم نشه من ادامه میدم، ولی اگه که لایکاتون تا لایک میپرونه. This is what happens when you go on work trips, Mom. میگه هر وقت میری بیرون یه سری اتفاقات میفته، داره میگه اتفاقات چی Tell her to چجوریه. stop brooding so much. خب اگر که حمایتتون زیاد بشه داخل کامنت ها تون انرژی بدید، روحیه بدید، من ادامه میدم، سریعتر براتون ویدیو میذارم. بچا روزی احتمالاً 2 تا پارت داشته باشیم، یا الان چون اسپایدرمن هنوز تموم نشده ممکنه یه پارت اسپایدرمن یه پارت این داشته باشیم، یا ممکنه یه 2 تا پارت این داشته باشیم. خلاصه انتظار ویدیوهای زیاد توی روز داشته باشید. این دختره بچه‌ها مأموره، این دختر سمت راستیه. خب الان ما این در نقش یکی از کاراکتر اصلی بازیه، یکی الان یکی این دختره. It can't be a coincidence. It's just that Sago. another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. میگه که اون قاتل یه مسیج واسه ما گذاشته. Glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. اندرسون You should take lead. میگه تو باید رهبری رو Me بگیری، as the backup. من به عنوان پشتیبان رو حساب کنی. Okay. Any words of advice? هیچ حرف واسه پیشنهاد و چیز دیگه؟ Nothing that would cheer anyone up. سملک اسکرین پلی بای سملک من میشناسم بچه‌ها. سملک اسمش واسه ما آشناست. Here we are. ایما اینجاییم. سملک کایل رولی داره کلا Time to get to work. کسایی که این بازی رو نوشتن چیز میکنه. خیلی قشنگه بچه. این بازی بچه نسل جدید بازی ترسناک و نسل جدید یک بازی تو فضای یعنی نکن برگرفته از چند تا فیلم ترسناکه که دارک ترین حالت ممکن درست کردن این بازی رو. There's the car. So where's the deputy? میگه یه ماشین اینجاست. By a bear. I'll check out that map. Return 1 Invitation چپتر 1 Invitation. خانم ها و آقایان به پارت اول بازی خوش اومدید. Followed up by the trees. معنی اینویتیشن همون معنی اینوایت خودمونه که اینویتیشن خونده میشه که میشه دعوت شده. مپو با سمت I think I hear someone. یه صدایی که دارم Could be میشنوم. our deputy. I can go take a look. Hey, over here. بچه من دستم این شوک راستش سر اسپایدرمن خراب شد. Hey there. شوک راست Agent دستم Casey, right? اتومات یهو میره سمت چپ. Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson. Saga Anderson. I'll be اسم leading من this ساگا case. اندرسون. من Seems you already know my این partner, جرمی که Alex اینجا Casey. پارتنر من الیس کیسیه. این جرمی که اینجا اتفاق افتاده من مأموریتم که اینجا رو اوکی بکنم و اینکه I just figured that. نگاه خودش اتومات داره میچرخه بچه.
خراب شده دستم دیدی خودش اومد خراب. Federal agents پس گفت وسط واحد باشه یهو بچرخه. My partner Thornton, down at the crime scene. میگه پارتنر من ثورنتون تو پایین He's جرمه not what you اونجا. call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? میگه استمن نشن استمن شنیدن. Any witness to the crime could use the briefing مثلا سوال پرسم. Were there any نکنه تصادفات میگیم تو پایین بازی تاثیر Couple داره. out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. What can you tell us about the crime scene? میگه راجع به صحنه جرم چی میتونی به اون بگی؟ I was getting to that, Thornton. اینه چقدر فانه. اون میگه نگو اون میگه بگو اون میگه We فلان. reckon there are some organs that are currently یه سری outside ارگانن the که victim's person خارج when اونجا they یه سری should be, اشخاصی but you هستن. know, inside. خب I want to see the body. میگه میخوام برم جسد How رو do we get ببینم. there? چجوری میتونیم Oh, داخل؟ sure, that's real همین جسدی simple. که تو جنگل Just کشتنش. through the hole in the fence. اینا خودشون نمیدونن down the که hill کیان towards the چیان. lake around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. موقع وقتی که این اتفاق افتاد کمپ و همه چی کلا حضور اومدن رفت آمد اونجا کلا بسته شد کلا بسته شد و یه کسی نداشت اینجا چون واقعا چیز بود دیگه meet depay Before we Thornton get at to the the general crime store. scene, there's time to review the facts of the case so far. خب Make sure I'm seeing the clues clearly. you can access to the closed board inside the main case board. خب بذار ببینم The بچه mind place. او My مکان version ذهن of the mind palace technique. او ورژن To ذهن sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. گفته که این قسمت رو من تو ذهنم ساختم این هرچی تو That's the ذهنمه reward. خب این تو ذهن منه تو ذهنش میشه تحلیل میکنه فرام میکنه کارا رو انجام میده Everything قشنگ. we know about خیلی the previous خفنه. murders. میگه راجع به قتل‌های قبلی Worth taking هرچی که ما میدونیم اینا قتل‌های قبلی انجام شدن بچه‌ها نگاه الان نگاه کن اینجا نشون داده که چی بوده چی شد نکن همون چاقوار زد تو صورت یارو فلان این حرفا و چیزا دیگه ایناستو اینا چیزایی که ما داریم میبینیم نکن دون ما چیزش بکنیم آره you are now free to negative the case but اوکی این پروفایل کیلرشه بچه‌ها پروفایل قاتل است که این چاقو چیه با کیا رو کشته تارگتاش کیا بودن چه جوری بوده اینجا اینا میدونیم با دقت بکنیم تو این داستان بازی میگه ممکنه یه شکارچی باشه یا یه ورزشکاری باشه خلاصه که اینا رو من باید بدونم اینا رو باید بدونیم بچه عکس میتونه بگیره چیز میتونه بکنه اینم مپمونه بچه‌ها اینم مپمونه مپ فعلیمونه همونطور که میبینید و اینکه دو تا گل منم بریم این از این قضیه I برو see بریم you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Let's head down the hill to the crime scene. هادی صداگذاری بازی خیلی فوق‌العاده است بچه این اسکرینایی که می‌بینی اینایی که من دارم بچه من چون ورژن دلاکس ادیشن بازی رو دارم اینو نشونتون بدم بچه اگه این نشون بده ببینید اینجا مثلا اینجا اگه بیاد نشون نمیده خلاصه من یه سری آیتما رو دارم مثلا رنگ من قرمز اسکرین الان ویکم کچوار خفن نمیدونم اسکرین گانام طلایی اینا رو به خاطر که ورژن دلاکس ادیشن بازی رو من دارم واسه همین حالا جلوتر می‌بینید که به نسبت بقیه یوتیوبرها کلا اونا که نگرفتن Hey Casey, you're اسکرین putting me فهم in می‌کنه charge. Why now? Look, Anderson. کسایی که حالا واکترو میرن اصلا you're ورژن a عادیشو میگیرن detective that I am. You've cracked cases that وای the اتومات rest of سمت us چپ don't. میره نمیشه اینو I don't چیز want to slow you نکنه down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. میگه آخرین کیسشونه Real funny, Anderson. نه مسخره بازی خوبی بود Stairs are out. You okay to با jump مزه. down? I'm... بچه فکر کنم الانه ما همینجور به عنوان در نقش این زنه میریم جلو این جرما رو جرایم میبینیم تا برسیم به الان به اون منطقه‌ای که مثلا خیلی دارکه و حالا نمیدونم الان کجا گیر کردن تو رودخونه گیر کرده با بریم تو کوهستون پشمام فکر کنم باید اونجا بریم چون الان تو تاریکی گیر کرده تو یه کلبه‌ای بود توی زمین رودخونه بود تو اونجا گیر کرده تو تاریکی و دارک بچه بازم میگم این بازی تاکید میکنم کسایی که ناراحتی قلبی دارن خواهش میکنم نگاه نکنید اگه هر مشکلی نبینید اینجا بازی رو واقعا به خدا
Not a bad place to get murdered. میگه مکان بعدی نیست Getting اصلا back to nature is your thing. Damn. چقدر قشنگه. I like میگه the ما rain. واسه The چیز only بیارم thing چتر around here بیارم. that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. No, still not getting it. Try explaining it one more time. بچه من سابتوتو یکم کوچولو کردم. Hey! جنرال استورک. اوکی. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. بیا ببینیم And با the هم دیگه body's حلش کنیم behind the چی store. چجوریه. Come on, و I'll بعد show اینی you. که این پشت این قضیه است. بیا بهت نشون بدم بدن رو. نمیدویده داشت؟ So, FBI, huh? واسه گرفت که منطقه خونه So چیزه است. cool. یه خواب تو اف بی آی؟ Psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this body, shall we? بیا فقط بدن جسد رو ببینیم جسد نشونه. اونه جسد هستشی. اوه چقدر رو مخی این اتومات میره این ور. بذار من دسته رو یه ریست بکنم. سوزن دارم بچه با سوزن ریستش میکنم. امیدوارم که الان اوکی شده باشه. Now this is the scene of the crime. میگه صحنه جرمه. ما اینو رو We میسوش didn't کردیم. touch nothing. ما هیچ چیزی رو نصب نکردیم. Procedures and چجوری نه این لحظه که دور دستش چیز گذاشتیم؟ Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO? of قلبش previous هم murders? در آوردن. ای دودولش. Step body is positioned on the table. Ritualistic. گفت اولین ایمیج رو پیدا کردی؟ صدای بارون رو گوش کنید بچه‌ها چقدر طبیعی وقتی این رو حالت انگار داخل ساختمونی. وای وای. خب این اولین چیز ما پیدا کردیم. اوکی این کجا میره آخرا به اینی که داره بهمون میگه؟ جای خاصی میره یا باید جای خاصی بذارمش فکر کنم. کجا بذارمش من اینو؟ اینجا باید بذارمش فکر کنم آره. آها Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? گفته که placing key image on the case board brings a new line of investigation. خب یه لاین جدیدی از اینوستیگیت چه این اعتراف و این چیزا رو شروع کرده اینا. Objective was revealed to case board in your goals. اوکی داره یاد میگه که مثلا گلات چیه با تلفات چیه چه کار انجام بدی و اینم از این تیکش بود. اوکی چقدر باحال بچه‌ها این قصه نگاه کن. اینجا تو ذهنشه بچه‌ها در از خونه تو ذهنش خونه درست کرده پشمام. او میتونی چیز میذاره. The killer left the heart right next to the body. نایس قلبش بود. Inside stab wound. که Chest رد cut چاقویی open. که روش Heart زده. removed. عدولش هم میشه عکس بگیری؟ Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. خب این از این. حالا رو دونه باید بزنمشون. چیزایی که عکسایی که مرتبط به اینجا میشه رو بچه‌ها باید دونه دونه جاشون بدیم. حالا کجا بزنمش اینو؟ اوکی. چقدر باحاله آجی ایول. خب بعدش اینو بذاریم. Doesn't make sense. کجا بزنمش اینو؟ اینا باید یه جایی بزنمش. اینجا بزنمش. ترتیبش باید یاد بگیرم من. قلب کجا؟ قلب میشه اینجا دیگه. چقدر سخته. اینجا بزنیمش. بابا کجا باید بزنم اینو من؟ گفته که new discover claim press onto the open question. خب بذار خودم بخونم. گفته که cargo strap use فلان major chest رو بعد قلبشو در آورد دیگه. قلب میشه فکر کنم دیگه اینجا دیگه. اینجا میشه تقریبا. Keep trying. آها خودش نشون داد اینجا باید بزنمش. همون اول که من گذاشتم اینجا. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. میگه دقیقاً همون اتفاقات تو قتل قبلی افتاده همین سر این افتاده. More clues to work with. This makes 4 murders that we know میگه about. 4 تا قتل انجام شده که ما راجبش این چیزا رو میدونیم. The victim, the killers. بچه محل بعدی اینترنت وبکم من روشه. بس اینجا نشونتون بدم. نگاه کنید اینجا حتی نمیدونم جای درست وبکم همینجاست بچه‌ها. نگاه نوشته the victim. منظورش که قربانی این بوده. بعدش هم دیگه قاتلا رو پیدا بکنیم دیگه. الان هدفا رو باید ترک بکنیم. چیه اینکه راجب ویکتیم ببینید راجب قربانینا ببینید اطلاعات جمع بکنیم و راجب قاتل. در نقش کاراگاه و مأمور اف بی آی دیگه بچه‌ها. کاری که اف بی آی مأمور کاراگاه انجام Who میده. is our victim? میگه این قربانی کیه؟ کی کشتش؟ Need to find more clues. باید پیدا بکنم. Multiple people were here. آدمای Multiple زیادی killers. قاتلای مختلف.
خب یه سری مدارک داده بکنم در کل. کیلو میشه مدرک بچه‌ها بکنم بگم درجه نیست. Large amount of blood on the table. یک عالمه خون رو میز. The اوکی. victim died here. Someone was drinking beer, میگه نفر داشته spent time آبجو here. میخورده. waiting. میگه اینجا صبر او میگه اینقدر منتظر بود تا یارو بیاد واسش که بکشنش. اینجا میخورده منتظر تا بیان. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. یه نفر با عجله رفته و Was it for a camera? خب دیگه جایی هست در این عکس‌ها رو بچه‌ها باید قشنگ فوت کنیم کنار هم دیگه. همه جا رو دور و بر بگردیم. خیلی بالاج داستان بازیش. پشمام. خب Any idea who the victim is? Oh, I sure do. میگه آره His میدونم name is چیه. Nightingale. میگه He اسمش was نایتینگله. FBI. He came to town about 13 13 سال years ago. پیش اومد I اینجا. haven't heard a word about him since. میگه وقت من نفهمیدم. Until now. هیچ نگفت تا الان. Nightingale. Robert Nightingale? میشناسش؟ Yes, you probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. خب اطلاعات راجع اوکی. تو So you میشناسش؟ knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. میگه چند بار دیده Worked in بودمش. cases together. هیچ وقت با هم دیگه کار After his نکرده partner got بودیم. killed in the field, he went off the deep end. Got the وقتی که boot pretty پارتنرش quick after مرد that. زمین. اوه بده چه اتفاقی افتاد؟ از سال 2010 که بازی So what happened to وای Nightingale after the bureau let him go? پسر چقدر I بازی only رو know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off گفت the تو map. ذهنش یه سری روحا و ارواح و چیز میدن میومده توهم I میزده bet there's more to اینجا that مرد story. آخر But no happy ending. میگه پایان خوبی نش بچه اینجا گوش کن Nightingale went missing 13 years ago. 13 سال پیش این سال 2010. 2000 که قسمت اول الان به یک All the اومد other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. میگه خیلی دوست دارم که اون سال Something 2000 this چه اتفاق town افتاده wants to بود forget. دقیقاً اتفاقات الان به یکو داره میگه بشو I think that's everything. For now, at least. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. تین کبادش یعنی بریم اینجا خب ما الان اینجای مپیم کجا واسه بریم واسه قضیه چیز اینجا واسه بریم اوکی حاجی من عاشق این تیکشم اینا رو کجا باید بذارمشون نمیدونم یکم سخته اینجا بخوام بذارمشون خودش آهن ربات داره اتومات اینا رو چیز میکنه بچه‌ها فقط باید باش چیزش کنم کیلرز The killers این قاتل میتونه باشه What the fuck dude Doesn't make sense. نه اینجا نمیخوره میگم پشمام ریخت اینا قربانیان آجی اینا Robert قربانیان Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years اینا ago. قاتلا اینا رو چیز کردن اینم میفته زیرش دقیقاً خب کارهایی که کیلر انجام داده Indicating multiple killers. میگه Quite the party. میگه که قاتلا یکی نبودن چند تا قاتل بوده پشمام حاجی این گیم بازی سالو میگه این اگه واقعا حقشه تا الان که من خیلی حال کردم شما رو They نمیدونم planned for the murder to happen here. میگی نه اصلا برنامه‌ریزی time with the کرده program ready. بودن تا این اتفاق They توی were این waiting مکان for him. بیفته نه اصلا منتظرش But بودن why بیاد. Nightingale? چرا حالا نایتینگل رو می‌خواستن He's been بکشن missing for یارو رو اون 13 13 years. سال اصلا گمگور بوده Why here? Why now? میگه بعد از 13 سال یهو پیدا شده اومده حالا میخوام ببینم که الان از کجا اومده کجا بوده اصلا Profiling. Get into the شیت subject's head. See what they saw. میگه الان میخوام Feel what they felt. سر اون که بفهمم چی نکنی یه قدرت Use داره whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. گفت الان Piece it میتونم together. الان میخواد بره داخل مغز چیزه مگه همچی قدرتی رو داره What Missing person Ritual murder Missing Agent person Nightingale has been MIA for 13 years. رفتیم وای How did he چقدر end up بازی here? گوده Up from the lake that's not a lake. یا خدا It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. میگه تو اصلا نباید تو Robert اینجا Nightingale came from the باشی lake before his murder. میگه از اون رودخانه اومده از اون این همون دریاچه‌ای که بهتون گفتم همون دریاچه‌ای که کلا الان بیک توش گیر کرده تاریکه این همون دریاچه است بچه که همونجا آمده بوده Nightingale was chosen as the victim. Why? میگه به عنوان قربانی انتخاب چرا It goes click. Lights are off.
But somebody's home. میگه یه نفر خونه است. چراغ خاموش شده. یه نفر خونه This است. wasn't some random act of violence. میگه یه چیز رندوم This was عادی a ritual. نبوده. A ریچوال Nightingale بوده. component. They didn't see یه him as a person. تشریفات مذهبی More بوده. like a container for something. شیت. خب چیزی به دست آوردیم؟ آره. وای پسر اصلا نحوه اینجوری بازی گاده. الان متوجه شدیم که از کجا آمده. یه اطلاعات دیگه بعدش به دست بیاریم. یه اطلاعات دیگه به دست بیاریم. چک د لیک شور. او الان می‌خوایم بریم سمت لیک شور. الان بریم سمت دروازه چیز. The سمت lake is connected to Nightingale somehow. دریاچه. Casey, let's take a look down by the lake. واه حاجی خطرناکه Lead the ها. Sounds good. This way, right? Right. Okay, well, I'll just wait here. حاجی خطرناکه اینجا شاد داداش. بچه‌ها چه خطرناکه خدایی. بچه‌ها چپتر 1 احتمالاً طولانی باشه. This one احتمالاً of 2 your ساعت hunches, باشه. Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. میگه Safety. که دنبال پناهگاه بوده. They were waiting for him. بچه‌ها بذار یه دسته دیگه برام دسته خراب شد. من یه دسته دیگه دارم، یه دسته PS5 دو تا دسته PS5 دارم. اینو وصلش کنم شاید یکی حتی اینم با اینکه خرابه. شارژ هم فکر نکنم داشته باشه. حتی آپدیت هم نسبت آپدیتش کنم دسته رو. خدا کنه دسته درست باشه. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. میگه Sure. هر وقت آماده بودی خیلی دوست دارم It's چه not that چیزا رو دور هم complicated. جمع کردی و چه مدارکی دور هم Nightingale was گذاشتی. out in the woods alone at night. میگه Possibly دیگه knew. خارج اینجا بوده. The killers knew he was دسته here. که از دست Ambushed قبلی him. بدتره که Dragged داداش. him to the campgrounds. ای Strapped him to the بابا table. داداش. Cut his heart out. دهن But then they were interrupted by those witnesses, the bookers. بنده بعد بدتر باید بچه‌ها بعد انتخاب کنیم. گندش بزنن. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers. بچه‌ها no چرا یه surprise. حس من میگه این I مرده didn't میمیره؟ know trees got that big. بچه‌ها حس من میگه این مرده میمیره. Gives me the creeps. حاجی واسه همون درخت. You need to get این همون درخت است. این همون درخت است بچه‌ها. این همون درخت It است. is kind of creepy though. این همون درخت است. شیت. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. این همون درخت است که تو کل There's a سریال piece of همه paper جا on the عکس ground. نشون شدن. همونجا که میخوره به دریاچه. وای وای وای. فکر کنم یکی از بهترین تجربات بازی ترسناک هم بشه بچه‌ها. Not a printout. خیلی قشنگ درستش کردن. Old school. نکنه بالا سرشه. Lines scratched out and edits added with a pen. گفت هیچ که حق نداره سمت دریاچه بره. اگه بره Page of چیز میشه. story. هانت میشه فکر Killer left a کنم. message. میگه اوه قاتل یه مسیج رو گذاشته. مسیج It's for us. برای The ما. text is about us. این داستان راجع به ماه این مسیجه. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. ایجنت رابرت And then there was the page they found. میگه The اوه. first step down into terrifying depths. داره میگه برای ما پیامی قاتل رو Reading گذاشته. Words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. الان میگه An invitation. could they not وای accept? بچه الان این هوشیارشو به دست آورده داره به این مسئله میفرسته که اینا بیا نجاتش بدن. بچه الان این کارا رو داره میکنه. الان این کار اتفاقا همه Someone's been watching us. وای Playing a sick game میگه with us. وای دست You're ما right. سیک شده پشمام نگاه. This is right up my alley. Nightingale came this way. بچه Either فهمیدین چی he dropped شد؟ this page. الان که توی دریاچه But the گیر curious کرده left اون هر چی فکر بکنه خاطرات بنویسه و اینا I should افکارش به perform واقعیت Nightingale about می‌بنده. this page. داره مینویسه رمان که این اتفاقات بیفته که اینا بیان الان نجات بدن. الان داره راهی واسه نجات خودش رو که می‌کنه. هوش‌هایش و نوشته‌هاش همش رو به دست آورده الان. ایول پسر بنازم. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, Yeah, not the I've been last. savage پیدا The کردم. first step down into terrifying depths, secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words,
felt like a message. Was a message. میگه اینا یه مسیج بوده. Someone knew they یه were نفر here. میدونسته که What they ما were اینجاییم، که ما چه کار داریم Someone playing a میکنیم. game with them. یه نفر داره بازی میکنه. الان ها صدای الان ها. How could they not accept این الان داره اینا رو میگه the sheer دوستان. audacity of this impossible mystery presented to them? Even if they knew it would end up hurting them. اینا همه رو الان نوشته. اینا همه رو الان نوشته و نامه رو فرستاد دست اینا از وای پسر بی سرار منتظرم چطور قرار بیفته. We found a page in the woods. A story about these events. واقعا خوشحالم این Why is بازی رو Nightingale's ترجمه role in میکنم. this? I carry his words close to my chest now. Inside. میگه این کلمات رو دارم تو قفسه سینم حس میکنم. حقایق خیلی مزخرف. تو باید اون Something was بیرون put بمیری. inside him. یه چیزی داخلش میذاشت، داخل سینه‌ش سیر میذاشت. واسه همین I must find out what. سینه‌شو شکافتن. میگه واسه همین سینه‌شو شکافتن که چی داخل سینه‌ش گذاشتن. الان میفهم چی به چی. بزنم فوتج. خب این چیزا رو بذاریم اینجا فعلا. خب این درخته است. درخته رو کجا بذاریم؟ درخته فکر کنم باید اینجا. درخت. خب I think he came from the lake. آره دیگه این میام But his اصلا. tracks made no sense. خب اصلا تو رودخونه اومده. خب یه قسمت جدید رو بذاریم واسش اینجا. Anything else here؟ یه چیز دیگه اینجا پیدا می‌کنی؟ سرنخ دیگه پیدا می‌کنیم اینجا یا reading the verse. خب Found all I can here. هر چی که میتونستم اینجا Time پیدا to کردم. properly examine the body. See what I can find inside. خب الان ببینیم چی داخل میتونم پیدا بکنم. بریم داخل آجی. shit fucking shit. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town. گفته که حس میکنم این چیز داخل بدن نایتینگله. با بریم تو بدنش پیدا بکنیم. حاجی shit. این هم رو باید راه بریم الان یا میتونیم آره باید راه بریم. تصناول نداره. باید هم رو بریم بریم Whoever بالا. wrote that page made sure it read like a story. Like میگه a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? خب الان بچه الان میتونه دنیای ما رو الان کنترل بکنه دیگه. کلا دنیا رو میتونه کنترل بکنه. Are we چیزی که میرسه characters واقعا or the ببینه. audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. You made it back. Deciding what Good. happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need خب the الان next سمت اینجا. chapter. بریم I hope داخل you اینجا. didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back میگه to town میخوام for a proper examination بادی رو ASAP. میخوام داخل Well, بدن چک sure. کنم. But the coroner won't be back in town for another week. اوه میگه after تا the یه هفته نمیاد. Not a problem. میگه I'll do مشکلی it نیست. myself. من and خودم Sheriff انجامش Baker میدم. called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got پشم a روتون key ورستا اصلا دیگه to نمیاد. the gate. خیلی It's a طبیعی. shortcut back to the parking lot just up the hill. بچه‌ها لایک ویدیوتون نره. نظرتون تا الان راجع به داستان چی بود؟ بچه‌ها کسایی که تا اینجا ویدیو رو نگاه کردید داخل کامنت ها همه ایموجی بادیم جون بذارید. همه ایموجی بادیم جون بذارید ببینم کی تا اینجا ویدیو رو نگاه کرده. این بازی شاهکاره. خب Thanks. take the Let's car get back the to car. Bright Falls. Drive to Bright Falls. به داخل and بدن talk to چک these نکردیم witnesses, چه بابا. the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the بچه deputy یه حس میگه mentioned. مردم Sounds میمیره. good. نمیدونم چرا. مردم میمیره. خب شورت کات با کلید درار باز. پسر این بازی گاده بچه‌ها. من بازی خیلی خوبه. بازی خیلی Seems like a خوبه. nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. وای بچه‌ها یعنی این بازی Can't شاهکار fit the نسل clues جدیده. all together yet. میگه هنوز Heart نمیتونم این removed, مدارک کنار هم بذارم. tripod, قلب هم جدا شده. Tracks leading to a dead end. تمام این رد پا به مرگ ختم شده. For a camera? To record a snuff film? پایه دوربین هم بوده اون وسط جی. طرف یوتیوبر بوده احتمالاً داشته ویدیو داشته ولاگ میگرفته بعد ترتیبشو دادن. کدومره باید بریم الان؟ بعد شد 3 تا راه داریم یا خدا. داداش
چپات بریم مرسی کرارم. خودم گم شدم. وای فرض کن حاجی بلکه تنهایی با بیا بعد گم بشیم خونه ولی بریم. قطعاً باید دوباره برگردیم اینجا بیایم مطمئن باش. وای قرار. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. با کدوم ماشین سوار شیم؟ این یا این؟ کدوم مال ما هستن؟ این مال ماه؟ ماشین شخصی؟ ما ماشین شخصی داداش. برو بریم. نگو من نه خودش هم دیگه بکن. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. گفتش من خیلی هیجان دارم دلهره‌آور دارم هی دوستم زودتر بدونم که راز این قضیه چیه. کسایی که کارگاه هم اینجوریه. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. بچه کسایی که گیمو نمیتونن بگن نمیتونن تجربه بکنن گفتم که حداقل شما که واکترو من نگاه میکنید لااقل بتونید امیدوارم که یه لذتی ببرید که از این واکترو که اون حسی که انگار خودتون دارین بازی میکنید با من تجربه کنید چون خیلی من داخل کامنت گفتی که ما همچین حسی رو میگیریم از وقتی که واکترو میریم انگار خودمون داریم بازی میکنیم. سعی میکنم به بهترین حالت ممکن بازیش بکنم بچه‌ها که شما هم حس واقعی بودن بگیرید. خب بچه‌ها اینجا من وبکمو بذار یکم بیارم پایینتر شما این اطلاعات و چیزایی که من دارم رو ببینید. این آیتم بچه اینونتوری منه. خب اینجا که مثلث رو میزنم اینا مثلا کلتمو میاره میتونم بذارم دستم اینا آیتم او حاجی این یعنی یه جورایی مثل رزیدنت ایول توری هم مثلا چیز میذاری که داری تیرت محدوده همه چیزت کمه. خب الان کجا باید بریم؟ ما الان بریم داخل آفیسی جایی کجا باید بریم الان ما؟ داخل باید بریم؟ کجا باید بریم ما الان؟ Just how much coffee have you had today, Charlie? Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my dear. گفت برام با من براش کافی بیارم فکر کنم آره؟ بابام اینجا فکر کنم. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. It's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Okay. گفت تو باش وقت بگذار من کارا رو انجام بدم. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Under dinner, Bright Falls. کلا ما با سرنخ بکنم بچه‌ها دیگه. But it's slowed down ever since Coffin Lake. درست اومدم اینجا؟ آره. میسی پرسون کیس پیک اراوند میگه از سال 2010 کلا نبوده و فلان شده. گفته که میرفن اوکی. هر چی تا میتونیم بعد اطلاعات جمع بکنیم. Hey, how's it going? واجی این بازی شاهکاره. یارو اینجا بوده دیگه یارو. حاجی این آوار من خیلی تو تیزر تبلیغ بازی دیدم این آوار. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. میگه تو منو یاد یه رویایی که من داشتم میندازی. آقا من این آوارم خیلی من دیدمش این برون بر. خب برایت فالز یه سرنخ پیدا کردیم بچه‌ها. یه سرنخ پیدا کردیم. الان ما کدوم منطقه ما تو برایت فالز بچه‌ها مپای بازی چقدر باحال به صورت کاغذ باحال نگاه چقدر باحال مپا رو چیز کرده. نگاه کن الان دو تا تیکه‌ای قطعا بزرگتر و بزرگتر میشه. وای بچه‌ها این بازی کلا طولانیه یعنی یعنی واکتروهای طولانی قرار داشته باشیم از این بازی. یه چیزی می‌خوام که این در رو باز بکنیم. خب بذاریم پیدا بکنیم دوربر کلید می‌دید پیدا می‌کنیم. اون کلید داشته ما رو در اونوری بود. های جامپ اسکن ما پسکن که نداره نه دیگه اینجا کنون هیولا میلون نیست. این دوربر باید یه چیزی یه سر و نخ اینجا باشه بچه. خب کلیدی ملیدی اینجا که فعلا چیزی نبود درمش بدیم پشت درش بریم. پشت درم هیچ نداره. اینجا چی؟
I can't force it open. الان چی؟ دور لاک. خب آقا این درا اینجا قفلن که ما کلید از کجا باید بیاریم الان اینجا؟ خب بذارم ببینم این تیکه همینجا یه چیزی پیدا کردیم سرنخ بود. کجا باید بریم اینجا؟ اینجا بود. خب هدفمون اینه که اینترویو the witness at the dinner. او بچه‌ها الان ما بریم با این بنده خدا فکر کنم صحبت کنیم. خب انت واسه دوربین صحبت کنیم. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. میگه من تمام Hello, ندیدم. officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. میگه سه سوالات Nothing to stress about. نیاز Okay? استرس داشته باشی. خب why were you at Colden؟ چرا تو کنار اینا کسا یادتون بچه اول داستان بازی که داشت میرفت این نفر چراغ قوه گرفته بود که اد بیا بالا اینا همونان. What were you doing at Colden Lake چه کار last night? چرا اونجا I'm a writer. میگه من نویسندم. We're here from New York, doing some research on a famous من از novelist نیویورک town اینجا who went اومدیم missing اینجا here. I was راجع down الان the ویک lake getting some details. اوه داره راجع الان ویک اطلاعات جمع میکنه. اسم الان ویک آورد. میگه میشه من بگی که چی دیدی؟ So what did you see in the woods? تو جنگلا This naked dude came out of the lake. میگه یه آدم لخت از اونجا اومد He was بیرون. acting crazy, عجیب shouting غریب weird رفتار shit at میکرد. us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy چقدر with طبیعی درست knives, کرده. like some kind of satanic میگی که cult. صورت رو ببین. Then we bolted and called the cops. الان گیم‌های امروزی اینجوری رو میمی کار نمی‌کنن. خب what would you think it was a cult؟ میگه چرا فکر می‌کنی که چیز بوده؟ The masks and knives aren't آیزاده enough. خدمتتون که یه فرقی They were بوده. shouting, "Cult of the tree! Cult of the tree. The cult of the tree! Cult of the tree!" Oh, and then we found out. The whole thing was میگه هر تمام چیزا خور وحشتناک That's all. بود. میگه همش همین بود. نذاشت آماده بشه چیزی. چرا قواش اومد؟ What؟ خب الان پروفایل رو با هم چیز کردیم. بذار ببینم. خب The Booker. The Cult of the Tree. The Cult of the Tree. What are the bookers telling me? اینا چی دارن نویسنده که داشت میگن. The symbol is two triangles. میگه این سمبولا دو تا مثلثن. Tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. میگه یه گردمایی که به یکی از اون فرقه ها متعلق بود، گردمه پیدا کرده بود. چی؟ کالدرون لیک. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. که نویسنده کتاب اونجا بودن. The چرا؟ writer fell in the lake. Private party. پارتی No trespassing. پارتی My داشتن. book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. میونه حقیقتا رو من گفته بودن. آجا چرا حس می‌کنم یه قدرت عجیب غریبی داره این مأمور FBI. یه قدرت ذهنی و نمیدونم وارد ذهن شد یه قدرتایی داره. چجوری رفت چراغو بیرون؟ خب. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. گرمنده که اینا دراپ کرده بودن. Wow. میگه How did you put that together? میگه چجوری نگذاشتی کم میگه. You need to hand it over. میگه یه قدرتی داره. میگه کجا فهمیدی که گرمه؟ Told you not to keep it. میگه رو شواهد تست کردم. خب برش دار. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh, God. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. یه چیزی بهتون بگم.
این هیولا گفتش که تو شکل و شمال مختلف میتونن بدن. چرا یه حسی من میگه این دختر هیولاه؟ چرا یه حسی من میگه این دختر جزء مانستراست؟ چرا یه حسی من میگه این آدم نیست؟ It's me, silly. Rose. You know me. میگه تو منو میشناسی. I don't think I do. من فکر نمی‌کنم تو رو And بشناسم. what horrible thing happened to my baby girl? میگه چه اتفاقی سر دختر من افتاد؟ She drowned. Your daughter. دختر تو. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. میگه دختر You're غرق blocking شد. out your traumatic memories. خاطراتش Happens از on دست TV رفته؟ all the time. No. You're mistaking me for someone else. دختر داشته If راست you say میگه. so. حاجی مینی که صورت خیلی قشنگ روش کار شده. بازی نسل جدید بچه خیلی خفن روش کار کرده. اصلا دیدی صورت مینی چقدر خفنه؟ حاجی این یعنی الان خاطراتش یادش نمیاد که بعد دختر بچه داشته و غرق شده مرده. جدی؟ بچه یادتون باشه در اینجا قفله. این در اینجا باز بکنیم. ما الان کلید نره. یه کلید پیدا کنیم واسه در اینجا. حتی با این باز آره این کلیدم این کلید باز نمیشه. خب یه سری کلیدا میخوام در اینجا هم همینطور. در اینجا هم این قفله. اینا رو داشته باشیم که بعداً سر فرصت بیام در اینجا رو باز بکنیم. حاجی چقدر این بازی گاده. خب یک کیس اینجا داریم ما. خب بیا بالا. این باید یه چیزی پیدا بشه که بتونم روش بزنم فکر کنم. آره. Keep trying. نتونستم All بزنمش. set? My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. بریم. Let's go. Well, Casey, I got a lead. میگه من یه چیزا Looks like we're فهمیدم. dealing with a cult. میگه ما داریم معامله The cult میکنیم of با the اون tree. فرقه درخت. فرقه قتل. Have you heard of this cult of the tree, قبلا Sheriff? شنیده راجع Only به the urban شریف؟ legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? الان back in the day. Looks like you have some guests. بچه الان تارگت Morning, بعدی Ted. کالت آف تری فرقه Yeah, real important guest. قصر نه ماین. fast. الان میخوام ما رو Shows the بکشن crowd, این right? فرقه. Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. الان این فرقه دنبال اینه که ما رو الان بکشه. خب الان کل داستان Hey, what do دوش you know اینه. about that waitress from the diner? Rose? میگه راجع به روزه بهم بگو. همین دختری که به من گفت. Why? What you چرا؟ do now? میگه She چیکار kept saying that کردم؟ my daughter drowned. به من گفت که دختر من غرق She even knew my شده. name. که اصلا اسمم It was all نمیدونست. very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. میگه روز یه استعداد داره که عجیب‌ترین چیزا رو ممکنه بگه. من چرا یه حسم میگه روز انسان نیست جزوی از اون آدمای عجیب غریبه جز کسایی که چرا یه حسم میگه این روز دختره رو الان وک داره چیز میکنه نوشته که الان چون میدونی هر چیزی که تو فکر الان باشه میتونه به واقعیت بپیونده. چرا الان داره این کارا رو میکنه؟ چرا حسم میگه الان داره این هدایت میکنه که ما رو ببره سمتش که نجات بده خودشو؟ اگر تا آخر پارت این داستان متوجه قضیه‌شم باید به من ایمان بیارید که بگید حاجی مغز گیمینگ من خفن. همه تو کامنت ها باید بزنید پشمام آخر داستان اگه همچین اتفاقی بیفته. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us فکر کنم know. تا الان We appreciate یک the ساعتی از support, بازی Sheriff. گذشته. Have a nice day. فکر کنم تا 2 ساعت بازی باشه. 2 ساعت خورده. پارت 1 بازی. چون چپلریه دیگه. بازی واکترو که So مثلا we share a چپتر morgue یکاشو with the funeral home طولانیه. next door. It's a یه ساعت 2 shoestring ساعت. budget. حداقل. I guess you guys don't have that problem. بچه بازی تایمش Our کلا own 20 coroner ساعته. rotates between a few other towns and he's و away this week, but you از can handle اسپایدرمن this, right? طولانی تر I'm qualified to perform فکر کنم 15 examinations. پارت بشه Yes. تقریبا. چقدر جا تو یکم روشنایی بازی رو بیشتر کنیم ما من کم از 50 کمش 55 خیلی تاریکه پسر خیلی تاریکه. بذار یکم زیادش کنم واقعا من حس چیزی میگیرم. گرافیک برایتنس بازی کجاست؟ خب برایتنس رو یه ذره کردیم بالاتر بعد رنگارم میخوره طبیعی‌تر کردم بچه‌ها. اوه چقدر بدتر شد که طبیعی‌تر شد. ولی دقیقاً واسه جلو ببینیم بچه‌ها نگاه الان روی حالت بود یه ذره باز معلوم میشه ولی اینجوری طبیعی‌تر میشه بازی حاجی. بذار رو همین حالت بزنیم یه خورده به چخ بریم حاجی. بعد ازش اینو بیشتر میکنم دیگه خدا وکیلی حاجی بازی واقعا بچه‌ها یه لحظه نگاه کنید اینجا الان بازی طبیعی شد. خب خیلی نور پردازش بهتر شد.
حالا روی این حالت به نظر شما میگه رو کدوم حالت بهتره؟ الان حالت 2 و 4شه. خب 2 و 4ش بیشتر مشخصه این چیزا، یکم روشن‌تره. حالت 2 و 2ش روشنش کمتره ولی بازم معلوم. ولی اون حالت آخری بچه‌ها به شدت یعنی گرافیک چه عرض می‌کنم، نور پردازی خیلی بهتره ولی خب تاریک‌تره همه چی. البته این بر اساس تلویزیون خودم درست می‌کنه اینا رو ها. بریم آقا برو ببینیم چه جوریه. Okay. Let's take a look at our patient. نشبیم چه جوریه وضعیت. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues? There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Aha. They did leave something inside his chest. Defensive wounds. He put up a fight. This looks like text. A tattoo? یه تتو The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add. بذار ببینم چی شد، باید اینو حلش کنم. Time to see what Nightingale's body can tell us. باید ببینیم چه جسدش چی به ما قرار داره میگه. خب anything to learn from the body. هر چیزی که راجع به بادی نیاز هست بدونیم. خب اول این نباید بزنیم، اول باید یه تیکه دیگه‌شو بذاریم. به ترتیب باید بزنیم فکر کنم. آره. پشمام ترتیبش هم مهمه. پشمام پسر. دیدی گفتم ترتیبیه. فکریه. The corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. There's definitely something in his chest. یه چیزی تو این قفسه سینه‌اش هست. میگه آیا مثلا اون کسی که کشته اینو یه پیامی واسه ما گذاشته؟ وای این چی میتونه باشه آجی؟ ای What؟ یه چیزی گذاشته؟ دستش خونی شد، دستکش چیزی میپوشیدی. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. میگه دقیقا همون برقه کاغذی که می‌کنه در Nightingale hunted Saga. صدای الانه. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. میگه یه نفر یه چیز عجیب غریبی راجع به ما نوشته. We found these kinds of pages. میگه ما اثر اینا رو پیدا کردیم. I didn't think they were relevant. فکر نمی‌کردم که به هم دیگه مرتبط باشن ولی الان مثلا میگه من اینجا دارمشون. حاجی داستان داره جالب میشه. الان چه کار داری میکنی؟ الان اون تون درچه چی کار داری میکنی الان؟ چیه؟ What the fuck؟ جام بسکنه الان؟ No, wait. What؟ چی شد؟ شریف رفت؟ زنده شد؟ وای What the fuck؟ What the fuck؟ Didn't see her. میگه ندیدیش؟ Could not see into bright light. میگه تو روشنایی دیده نمیشه. وای جام پسکر نه. تفنگم افتاده اون ور. یه کاری میکنم که تو تقاض پس بدی. نه کاری میکنم که پرداخت بکنی. پی منظورش این داره میاد. هیچ سلاحی ندارم. گفت برو تو روشنایی. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. گفت سعی کن تو روشنایی باشی تا انمی‌ها تو رو دیتکت نکنن.
یا خونه من برو بیرون. اوه این وقتی ما باید ازش قایم بشیم. Safe havens will restore some of your health. If you leave or attack from a safe haven while in combat, it will become temporarily unavailable. گفته که جایی که الان سیفن جونمو رستور میکنن. اگر که این مکان رو ترک کنم یا حمله بکنم از این مکان، وقتی که تو حمله فایتم، این دیگه غیر قابل چیز دسترس میشه. He can't see me in the light. این میگه تو روشن من نمیتونه ببینه. My gun's out in the hall. Gotta get it back. حاجی این بازی دارک ترین بازی ممکنه. Now. گفت با همیانه سری برم. وای با کدوم تیر میزنه؟ حاجی رزیدنت ایوله مگه؟ رزیدنت ایوله مگه؟ End of the chapter. چپتر 1 تموم شد. ولی من میخوام برم تا یه چپتر دیگه ببینیم چجوری چانه اول داستانیم ما. بچه‌ها هنوز چیز خاصی اتفاق نیفتاده. لایک ویدیوتون رو بریم واسه چپتر بعدی. دو تا چپتر میگه اصلا قدم نداشت برید بلند شد رفت حرکت کرد. میگه اون برگ کاغذه همه چیزا رو پیش بینی کرده بود. میگه فقط غیب شد رفت. چه اتفاق داره میفته اینجا؟ نیمو بفهمیم چه اتفاق داره میفته. There's no rational explanation to what we just saw. میگه هیچ چیز منطقی نیست که ما چی دیدیم. Mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. میگم که اینا چرت و پرته. This was supernatural. Well, I'm glad you don't want to say it. Now we can figure out a way forward. What's happened to the sheriff? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. یعنی شریف میدونست که مثلا چه اتفاقی قرار بیفته. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. میگه هدفش با بریم بفهمیم که آقا هدفشون چیه، کارشون چیه، واسه چی اینجان، چی میخوان. There's one of the pages on the floor. میگه یکی از ورقات تو دیواره. پوش کجا دیواره؟ These pages are important. میگه این ورقا خیلی before he مهمه. disappeared. اینجا باید بگیم فکر کنم ها. حاجی چقدر این بازی گاده حاجی پسر پشما. کجا باید بریم الان ما؟ اینجا هستم اوکی. Saga was back at Cauldron Lake. اوه الانه. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. What? Stop the monster. گفته که برگشت گفتش که ساگا گفت یه راهی پیدا بکنم که ساگا چجوری مثلا بیاد چیز بکنه. خیلی سخته. ساگا باید با اون مقابله بکنه. همین دختره رو میگه الان داشت داره مینویسه که چجوری گفت وای این داره پشما داره دنبال راه میگره که اینو برسونه به خودش. که این جلوی اینا رو بگیره. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness. میگه هر چی که اونجا باشه رو غرق میکنه تو خودش میبره. Rotting it. پشما. The page called this area an overlap. اسم پیج overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. Required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Shit. Stop the monster before he killed again. Her job. He'd be inside, waiting for her. گفت قبل از که کشته بشه دوباره این مردم باید بریم جلوی اینا رو بگیریم. What the fuck. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light. میگه نایتینگل ساگا رو هانت کرده. همین مردی که مرده. قلبش در اومده.
made them اوه vulnerable. داره نقطه ضعفشو میگه. I flick the switch, it goes میگه click. روشنایی Shows the نقطه clicker, lights are ضعفشونه. off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. داره داستان رو مینویسه A دیگه. wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. پسر اینا رو که میبینی اینا همه رو الان داره اتفاقات رو درست میکنه میسازه، رفتارهایی که صحبتهایی که میشه، رفتارهایی که انجام میشه، کارهایی که با هم دیگه میکنن، الان داره مینویسه که این اتفاقات بیفته اینجوری بشه. چه کار داری میکنی الان؟ what the fuck؟ موزیک جدید آزاد کردیم واسه چپتر اول. اوکی خب این سر نخوا. A dead man turned into a monster. میگه یه مرد مرده حیولا تبدیل شد. Pages predicting the future. میگه نور بندازی نقطه ضعفش نشون میده بچه‌ها. This is the case we must solve. میگه این چیزی که ما باید بفهمیم که چی به چیه. وردیت میگه کجا رفت؟ بریم دنبالش حالا. Yes. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. میگه نایتلینگ برگشته سمت اون دروازه. سمت بخش دراچه. We need to head over there. می‌واسه سر بریم اونجا جلوشو بگیریم. قبل از اینکه کسی دیگه آسیب ببینه. بریم دیگه. Track نایتلینگ از کالدرون لیک. خب بریم سمت اون چیزه. We heard gunshots, yo. ما ساعت شدیم. Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. میگه ما خیلی سر سمت اون درشه. شما اینجا میگه هر کی بتونیم انجام بدیم. حاجی خیلی داستان خفن شده. پسر آقا هر چپترش فکر کنم 1 ساعت باشه بچه‌ها. هر چپتر بازی احتمالاً همین 1 ساعت و 10 دقیقه نباشه. فقط پارت اول ویدیو رو من 2 چپتره میذارم. این 2 چپتر رو یکی میذارم از پارت بعدی یه چپتر براتون میذارم جلو. حاجی اینا اینا چیه دارم برمی‌دارم بچه‌ها لوت میکنم. حاجی قشنگ این لاست آف اس و رزیدنت ایول من نکنم با اینجا رو بگردم بچه‌ها. خدایی نگو من اینجا باید بگردم نمیگردم اینجا رو باید تمام اینجا رو بگردم لوت کنم یعنی همزمان. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. میگه نایتینگل و چیزا اون فرقا خیلی خطرناکه. ما باید آماده بکنیم خودمون آماده باشیم. یعنی با تجهیزات اینا بریم. چی؟ Pain medication restore a small amount of health. Batteries of charging the flash. اوه بچه‌ها چرا قوه تموم میشه شارژش باید باتری توش بذارم. اوه شیت. چرا قوام شارژ تموم میکنه. اوه ایناست که بده. ایناست که بده. چرا این نمیخوام به دستم بگیرمش؟ خب بابا تموم میشه. الان چجوری آفش کنم؟ با دایره اوکی میشه. حل فهم. با دایره میبره بیرون. اینا آیتمایی که بهم میده حس میکنم جای وبکم چپ باشه بهتره. رو نمیدونم بذار بهش خورد پایین‌تر که شما چیز میذارم ببینید بچه‌ها. دنبال پیدا کردن بهترین اینجا واسه وبکمم. همیشه بازی که جدیدم باید دنبال Just getting my bearings. چیز Ready to باشه. go? گفته که از کارا میتونیم به عنوان تراول استفاده بکنیم. فست تراول. اوکی؟ خوبه؟ الان دارم این فست تراول بازی. حتی سرعت هم میگه من میدونم که نایتینگل 13 سال پیش چرا اینجا بود. میون داشته نویسنده رو دنبال میکنه. الان ویک. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books. میگه میدونی که Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then
10 years ago, میگه I 10 سال started getting پیش strange letters in the mail. Fragments این of ایمیلا اونا رو prose دنبال describing کردم، قتلا و اون چیزا رو. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. میگه جسدا مثلا زنده میشن مثل زامبیا اینا. Sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. چه I گرافیکی just داره. wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Shit. خب حاجی الان تو این چپتر اتفاقا حسم میگه میرسیم به الان. The Heart Return to Chapter 2 The Heart. The خب page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for من Nightingale اولا where بچه he was میشه killed. همپوشانی. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. میگه یه اینجا اتفاقات عجیب غریبی داره میفته، یه جهان دیگه با یه قوانین جدا. قوانین دیگه عجیب غریبه. میگه من باید راه حل بکنم، مشکلات رو حل بکنم، مدارک رو بذارم که هم دیگه بفهم که چه I've been اتفاقی thinking more about میفته. the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. نه چیه کیه؟ We're not seeing the full picture yet. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? سرنخ اینجا هستش بچه. نکنه باید همه جا رو بگردم من کلا تو اینجا بازی. Kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. چی پیدا کردم؟ Casey hates the endless jokes about او مدرک پیدا کردم. نایس. Weapon upgrade. گفته که manuscripts fragments can be used to upgrade weapon in the mind. او بچه میتونم ارتقا گاند بدم. He hates those cheesy crime books. او بچه‌ها من از این بیبلکون بالا نگاه کنم، اینا که 12 جمع بکنم میتونم اینا رو ارتقا بدم، مثلا تیرامو بیشتر کنم. گفته که اوتو فایر آزاد بکنم، باش فایرت رو برم بالا، 2 تا هدشات دمیج برم بالا، استام میکنم. پشمام. پس بچه من باید همه جا رو لوت کنم حاجی. اوه یا حواسم باش همه جوری نرم جلو. یا صحبتامو باش کردیم. چیز خاصی هم به ما نگفتن حاجی، ولی خب صحبتام صرفا باش. Let's get to the murder site, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. من فکر نمی‌کنم که دیگه مسئولیت اینجا داشته باشه. آقا من این تیکه با این بالایی صحبت کردم براتون کات میکنن. اون چیز خاصی نگفت واسه که داستان سریعتر بره جلو. صرفا گفتش که ما اینجا کار میکنیم، اینجا رو داریم درست میکنیم، ما هر ماه مثلا این خراب میشه، ما میبینیم اینو این واسه ایر تاکسیسیتی کاندیشن هم چیزا واسه چرت و پرت گفت، چیز خاصی نگفت کلا. من خلاصش اینجا بهتون میگم. خب آقا سمت دریاچه همینه؟ نه اینجا که قبل مرده بوده اساسا. خب میگه با دایره فلش رو روشن میشه. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? میگه من اما الان چجوری دنبالش میکنیم؟ میگه چی پیدا کنیم دور بر. We've seen this symbol before. میگه من این سمبل رو دیده بودیم قبلا. Bare feet. Nightingale. نایتینگل اینجا بوده. I'll see where these. After we find Nightingale, what then? میگه باش که پیداش کنیم باش چی؟ I've never arrested a monster. میگه هیچ وقت حالا یک مانستر حیرا بازجویی نکرده بودم. Monsters. بازش نکرده بودم. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. ما بکشیمش دیگه فکر کنم. Overlaps. Rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective.
acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. میگه که هدفشه که منم گرفتار این قضیه بکنم با این مراسمی که درست ویچوال میشه مراسم اینا. بعد گفتش که هدفشون اینه که کلا منو بکشن دیگه. خب در کار همینه که دیگه کیلره واسه یه مسیج گذاشته بوده. مسیجش این بوده که آقا آره مسیجش این بوده که اوه اینجا رو Oh shit. A locked box. Yeah. Is that the cult of the tree symbol on it? Wonder what's inside. I should take a look around for a way to open this thing. وای حاجی بازی تازه شروع شد بچه‌ها. بازی تازه شروع شد بچه‌ها. الان وکی دو خوش اومدید. چقدر تاریک میشه وقتی خاموشش کنم. اگه شب بشه چیکار کنم بچه‌ها؟ آقا یه لحظه واسین. خیلی تاریکه جدی من میترسم واقعا خدا وکیلی من میترسم نمیتونم چیز بکنم اینو ناموسا مثلا بیام شوالات دو لاغا چیزی مشخص باشه جان مادرت خدا اگه بتونم حالت 3 و 3 ببرمش واقعا من هیچ نمیبینم ناموسا خیلی تاریکه بازی طبیعی تر میشه ولی خیلی تاریکه من هیچ نمیبینم الان بازش معلوم بابا باز به خدا هیچ میبینم الان تو ویدیو هم مشخصه همه چی یا نه آجی الان همه چی مشخصه اون موقع اصلا هیچی مشخص نبود به خدا آجی همون دو بذاریمش بهتره به نظرم باید چیزای مشخص میشه آجی من اصلا باتریش تموم کنه آجی چقدر علامت‌ها اینجاست دقیقا سرنخ داد نشون میده بالا پایین چپ راست چقدر علامت اینجا داره ما نشون میده پسر دوباره این این یه وزنه بریم اینا جیش پیدا نکردم یادم باشه این راه رو باید برگردیم میفهم یه راه داره چقدر راه داره اینجا حاجی پشمام من گم نشم توی جنگله من کدوم قسمت مپم الانه من مپ کجاست خب من الان اینجام با تو هم محلی اوه چقدر بزرگ این قسمت یا خدا ای جامپ اسکر نه تو صورت من خدا وکیلی یه سری سمبل رو نمادن اینجاست بچه‌ها صدای بارون داشته باش بچه من الان نمیدونم کدوم وری دارم میرم هوا هم داره شب میشه پسر گرافیک بازی خیلی خفنه آجی من کجا دارم میرم و کجا باید برم اینجا نبودیم؟ واسه خونه چقدر آشناس واسه من این من تو تیزر دیده بودم بچه ها این خونه من تو تیزر دیده بودم که یه غوله بهش حمله میکنه خب حاجی این خونه رو من تو تیزر دیدم که بهم حمله میکنه نکنه الان قرار بهم حمله شه این همون خونه هست بچه‌ها حسم میگه الان یا همینجا یه اتفاقی میفته یا اینکه بعداً باید اینجا چه درم میشکست یادم تو تیزر دیده بودم تریلر بازی درم قفله تو یارو تو اینجاست هولی شیت پسر نه حاجی من یه چیزی بهتون میگم بچه‌ها این اولین باره من همین سبک بازی رو دارم بازی میکنم واقعیت تا حالا چیز بازی نکردم نه رزیدنت ایول بازی کردم نه لاستافاس بازی کردم و اولین بار دارم اینجور سبک بازی پلی میدم و میترسم واقعیتش خیلی من در کل آدم ترسویم حاجی من چقدر باید برم این کلی مناطق باید برم بگردم الان چپ راه داره راستم راه داره حاجی بذار بریم این ور بگردیم این ور چی داره حاجی این بازی فکر کنم ساعت‌ها ما رو درگیر بکنه واسه واکتروش بچه‌ها کال آف دیوتی مودرن وارفر هم قراره یا دوشنبه این هفته دیگه بیاد گفتم میگم که منتظرش باشید که زیر اینجا باشم من پیدا نمی‌کنم اوکی یادم باشه منتظر هفته دیگه باشید که قراره اونم کنار واکترو بذاریمش قرارش بدیم خب بچه من مثل که من باید اینجا بریم رد پا رو دنبال بکنیم بچه چیزی که من الان فهمیدم باید رد پا رو دنبال بکنیم اوه من این هم داشتم دنبال خودم میگشتم حالا من تیکه هایی که گشتم کات میکنم بچه ها الان شما کات شده رو دارید نگاه میکنید ولی من گشتم مثل آیتم پیدا کردم مثل چیز میزا پیدا کردم وای حاجی واقعا میترسم بچه واقعا میترسم جدی میترسم بچه من تا حالا اینجور سبک بازی رو بازی نکردم ولی عاشق داستان بازیشم به خاطر داستانش دارم بازی میکنم ولی میترسم بازی میگم اینجور سبک بازی رو بازی میکنم من نه رزیدنت ایول بازی کردم نه علاقه دارم به اینجور سبک بازی ها
نه بازی ترسناک الان دستان عرق کرده. چه صدا آهنگ بازی داره. The tracks lead into the water. میگه نرفتم تو آبا. Where'd he go from here? کجا رفت؟ الان جامپ اسکیر داره آجی. I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. دستک. آجی خب نکن دیگه. هم دیگه میره تو صورت من. دستک. الان من چوکم الان ببین اینجا ریدم تو خودم آجی. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a Threshold door میشه آستانه. leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Explore the witch's ladle. بابا میدونم الان دوباره جامپ اسکیر میاره آجی خدایی. نکنین دیگه. من چیکار کنم اینجا با جامپ اسکیر بیارم من چه غلطی بکنم اینجا بچا. واسه منی که ترسوام خب چیکار کنم؟ من اینجا مثلا الان یه جامپ اسکیر میاد الان میگه اینجا سرنخ داریم بچه الان جامپ اسکیر میاد. بگه این چیه؟ These aren't the same tracks that were here before. بله میدونن الان جامپ اسکیر قرار بیاد. You can target the flash of boost or increase damage to darkness and burn. اوه این نقطه ضعفشونه. گفت فلش لایت. اوه نقطه ضعف. نقطه ضعف اینا فلش لایته. اینکه خیلی چیزش کنی. فهمیدم. ایول. اوه صدای علنه. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. خب There were objects that stood out to Saga. خب as if the light had manifested them. خب The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. میگه من به برگه کاغذ اعتماد دارم که من برسونم به جایی که باید برسم. خب باید بزنیمش اینجا. ویتس هات HUT هات مداش هانتر مگه نیست اینجا؟ بزنم Light is the key. هات میشه کلبه. هات میشه کلبه. There's something more to be revealed as well. هنوز این چیزاش پازلاش حل نشده. اوکی دو تا پرونده جدان بچه‌ها. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. این همین لانچ باکس بود که من پیداش کردم. یه مسئله دیگه این لانچ باکس رو پیدا کردم بچه‌ها. اوه خوب شد. اینا رفتم بچه‌ها دور برگشتم اینا رو پیداشون کردم. نمیدونم تو ویدیو بذارمش یا نذارمش چون خیلی رفتم دور برگشتم ولی لانچ باکس ها رو میذارم تو ویدیو بهتون که ببینید که چی پیدا کردم من. نه همه رو من دور بر پیدا کردم بچه‌ها لانچ باکس ها رو. نمیشه یه مسیج دیگه دارم بهمون میدن. توش یه سری لوتا بهم داد. Doesn't look right. فکر کنم 4 تا رو پیدا کردم اگه اشتباه نکنم چون خیلی گشتم دور بر اطرافو. خیلی شجاع بودم من. حاجی اینا همه یه پرونده جدان پشمام. I need to find the witch's hut. من بعد کلبه جادوگر رو اینا پیداشون بکنم. کلبه‌شون. کلبهش کجاست؟ ببینم مأموریتامون چی ان؟ Locate the witch's hut, get the lights working in the witch's hut, locate the fuse in immediate area. گفته کلبه رو پیدا کن، نور به تاب روش روشن کن. بعد که پیداش کردی چیز کن، فیوز رو روشن کن. witch's hut اینجاست. مارک میشه کرد؟ نه بچه‌ها witch's hut اینجاست. باید این راه رو برگردم بچه‌ها. باید برگردیم برسیم سمت کلبه. الان همین راهی که اومدیم باید برگردیم. لا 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 لا. بچه فلاشاتون پایین سمت یه چیز رفت اون یه چیز رفت تو جامپ اسکیر داریم بچه میگه من ایسته تو جنگل دیدم میگه من ببینم چجوری من میگم یارو میمیره من میگم بچه یارو میمیره من میگم یارو میمیره The page described the hut being lit. وای اینی می‌نازم تموم میشه. وای چرا قوه تموم کردم پسر. وای من غلط کردم. وای تموم کردم پسر. نه
باتری دارم. حاجی اشتباه کردم بچه. تموم شد. شارژ تموم میکنه. یه شارژ عملی که به چخ دادم. حالا با فیوز رو پیدا بکنیم بچه. الان فیوز کجاست؟ اینجاست. The fuse box is missing a fuse. یه فیوز I need to find one. باید Turn on the lights. فیوز الان پیدا کنم. دهنت سرویس فیوز الان از کجا من پیدا بکنم؟ خب پدر سگ. الان بین این همه جا من فیوز از کجا بیارم؟ یعنی با کل من یا ابوالفضل چه خبره آجی؟ کنم این فیوز اینجاست. This fuse is busted. آره همین بر بود. برش خب. حواسم رو گفتش که این فیوز منهدم شد، خراب شد، تا ازش گذشته. اینجا چی؟ خب این فیوز رو فکر کنم. ولی منتها مسئله اینجاست که نه الان یاد چه فلش لایت هم کلا 4 تا بیشتر نداره که بخوام بزنم چیز بکنم و حیرونم میشم تو فایت ها اینا و پدرم قراره در بیاد. بچه این بازی واقعا ترسناکه. تیرم ندارم. خب الان این داخل خونه رو بگردیم. واجه جامپ اسکرای بازی خیلی یهویی. اینجا بچه سیف زونه فهمیدم. کویک سیف یه سیف بزنم بچه. کویک سیف منوال سیف هم داره. اوکی یه سیف بزنیم. اوکی بچه لایک ویدیوتون نده. ولی عجب ترسناک و خفن بازی. یه پیج دیگه. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. I brought you the heart. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. گفت وحشت و انتظار برای من بیا. من داداش چیکار داره میکنی الان؟ Witch's ladle. چی میگه؟ Towering over Saga. Watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The tree was the threshold. گفتش که این سگا مجبور با این که الان میدونست که اینا یه جادوگر و این ماسترها هیولا اینو دارن چیز میکنن ولی سگا مجبور بود که به این چیزا گوش کنه، به این پیجا اعتماد بکنه، این برقا رو بخونه ببین چی به چی و به چه صورته و اینکه الان باید ترور و وحشت تو این چیزا. خب این چیزا بچه‌ها الان ما کجا داریم؟ گفته که interpret the pages meaning، معنی این پیجا رو بفهم چی به چی و چه جوریه. خب اوکی فکر کنم بریم اینجا. I already took care of all this. اوکی. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. یه سری چیزها رو داره به اون نشون میده. میخواد الان بفهمی که این مراسمی که الان اتفاق افتاده چیه و چه جوریه. ریچوال میشه مراسم. خب این کارهایی که انجام میشه مراسم. Words on the heart، کلماتی که قلب. اینجا داشت ساگا. چیه Get into the overlap. I need to find Nightingale's heart. ما باید قلب نایتینگل پیدا بکنیم. Plus the line on the page to the witch's ladle sign. قلبش رو پیدا بکنیم. میخوام بریم اونجا بریم اونور. همه چیز واسه اینکه برسیم به سمت قلبش. الان باید قلب نایتینگل پیدا بکنیم و کلماتی که روی قلبه. اول قلب رو که پیدا کردیم بعد کلماتش پیدا میکنیم که چیه و چه جوریه. اینم نایتینگله. وای یا ابوالفضل. I need Nightingale's heart to get to the overlap. وای. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. چیزی که میخوام نیاز ندارم واسه پیدا کردن قلبش. باید بیشتر از اون اطلاعاتی باشه. اوکی. و هارت قلبش کجاست؟ Nightingale's heart. قلبش کجاست؟ Is it? While they played cards in the general store. جنرال مغازه جنرال چیز کردن؟ اونا قلبو دزدیدن اونجا. از خونه من برو بیرون. فهمیدم کجاست. تو همون خونه‌ای که تو تریلر نشون داده بود. تو همون خونه‌ای که تریلر نشون داد و یه غول اومد سمت من. خدا رو سر شد قسم همون تیکه است. بچه همون تیکه است. بچه همون تیکه است.
جنراتور میشه اینجا. جنراتور میشه اینجا. وای پسر جا کن. بیا جنراتور اینجاست بچه‌ها. با مستقیم پایین اون بر حل. وای وای نه خطرناکه پسر. وای حاجی خیلی خطرناک اینجا. Don't forget to save often. گفت هیچ فراموش نکن که همیشه سیو بکنی. اوکی؟ بازی خودش داره بهم میگه سیو کن. کویک سیو. خود بازی داره بهم میگه همیشه سیو کن حاجی. اصلا جاهایی که روشناییه انمی نمیتونه این هیولاها نمیتونن سمت من بیان. جاهایی که تاریکی اونا منو اثبات میکنن، منو میبینن و تنها راهی که از شرش خلاص بشم این که از این آریه کم استفاده بکنم. خب بچه‌ها رسیدیم به همون جایی که واسه همین داست بچه‌ها. چیزی که من تو تیزر دیده بودم بچه‌ها. قلبم سمت وای بسم الله الرحمن الرحیم. فولی. Are those shadows protecting it? I need to get rid of the darkness surrounding that thing. خب نقطه ضعفشه بچه‌ها. Holy fucking shit. انسانش می‌خواست سریع‌تر بیاد. تیر تمام کردم. مگه من دمش خوردم؟ پین کیلر کدومان؟ اینا رو باید اکویپ بکنم. اوکی؟ هیل. اوه شیت. من باید این کویک استراتام بذارم این بالا بچه‌ها. کویک استراتای بالا بذارم اینا رو درستشون بکنم بدونه. بچه‌ها تیرای فیوزم تموم شد بچه‌ها. فیوز دیگه من ندارم بخوام کاری انجام بدم. هیچ ندارم دیگه الان اصلا. کل باتری فیوزم تموم شده. اینه بیاد جلو من مردم الان رسما. قلبش فکر کنم همین جا بود بچه‌ها. داخل همین ساخت. آره دقیقاً چیزی که من تو تریلر دیده بودم. اینجاست دقیقاً. تموم کردم کلا فیوز. The text on the heart is clearer now. آره میگه که الان نوشته که روش هست الان مشخصه. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. میگم همونطور که من تو رویام دیده بودم اینو. And now I need to give the heart to the witch. این نکن یه برگه دیگه است. نکن یه ورقه دیگه است. دقیقاً یه ورقه دیگه است. پیج دیگه است. Saga edged toward the broken door. میگه رفت اونجا. Flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. پشمام میگه اینا داشتن تو استور بانی پوکر باز میگن، کار باز میگن، پلن ریخته بودن که مثلا There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night. Wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Shit. حاجی shit. خب پیدا کردم اینو. Where is the heart? این هارت اینجاست. بذارش اینجا. پرونده رو بذاریم اینجا. و تکست هارت هم بالا سمت راسته. داداش وردش اینجاست. تکست ها اینجا. اینم تکستشه. خب این از این. The wave crash. چی گفته؟ The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you to the heart which چیز؟ نمیدونم. which show me the terror. دقیقا حرفی که چیز زده بود. حرفی که الان زده بود. داستان که رو میسازه. Just like the page said I would. پیجه نه خب نه کنید بچه اینو بهتون بگم. الان هر چی که می‌نویسه به واقعا میپیونده. الان این ما رو داره الان کنترل میکنه. گفتش که پیجه گفته بود که من پیدا میکنم قلب رو. پیدا کردیم. خب و هر اتفاقی که میفته همه آخر ما رو میرسونه به الان. من مثلا همه ما رو میرسونه به الان. خب یه اسلات جدید باز کردم. اونجا هم قفل داره. پسورد میخواد. پسوردش از کجا بیارم من؟ بذار ببینم. Check the latest fortunes at the counter. شاتگان بهم میده بچه‌ها. ایول. آقا من میخوام این چیزش کنم. من میخوام این شاتگان رو بگیرم. گان میخوام. ندارم گان. ناموسن گان میخوام بچه‌ها. باید دنبال گان بگردم. خب بچه‌ها پسوردی که من رفتم پیداش کردم 739 من واسه که سریعتر داستان بره جلو. چون من واقعا متوجه نشدم باید چیکار بکنم. اینا برید پسوردش رفتم پیدا کردم. پسوردش میشه این. همونجا که فلش لایت نداریم، چراغ قوه نداریم، سریعتر اینو برداریم که یه خورده کارمون رو شاتگان دیگه فکر کنم دیگه. بچه‌ها اسکرینش گفت که you can
quick slot بفهم from the inventory you can also quick slot here not اوکی. اوه چقدر جا میگیره پسر. کویک اسلاتشون دیگه داشت. جا میگیره واسه چیزش. جا نداره پسر. what the fuck. این چی بود داخلش؟ باتری. پس چیزامش الان شارژ شد. الان 2 تا شارژ شد. اوکی. اسلات ها من اینجوری چیدم بچه‌ها. الان چپ بزنم کلت میگیرم، 2 تا بزنم اینو میگیرم. خیلی خوب. برو بریم. نایس. سرنخ چی داریم ما؟ بچه الان باید بریم تو قسمت ویچرستان. بچه گفته که پلیس هارت این ویچرستان اینجاست. با بریم قلبه رو بذاریم اینجا. کاش که میشد مارک کرد ولی باید این هم رو پیاده بریم تا اونجا. برو بریم آجی. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trains. بهش گفتش که این دوربر از این کالچرها این دوربران جونورا حواست باشه که اینا برعکس دارم. حواست باشه که اینا چیزن همشون عجیب غریب تر میشن و مواظب باش. خلاصه گفتش که من اصلا دارم راه برگشتم خودش گم شده وقت تو چیز دوباره رفتم سمتش. خودش گم شده الان خود اون یارو. من چرا یه اسم یارو میمیره بچه‌ها نمیدونم چرا. وات چقدر تغییر کرد اینجا یو سبزش اومد بیرون. اوه بچه‌ها اینجا جامپ اسکی قرار داشته باشیم. دوستان عزیز و گرامی گل گراب ما الان سیف اینجا. این چی داره؟ مرز. خب باید سمت چپ این بری باید بریم بچه‌ها. allow you to dodge any method, okay? بمیر به دست سگ تیر تموم کردم. حاجی تیر تموم کردم. من الان دیگه تیر از کجا بیارم؟ حاجی تیر ندارم من. What the fuck. وای پسر چقدر سختن اینا. حاجی کپی پیست رزیدنت ایول این تیکه داستانش واقعا. حاجی دارم برعکس میرم با هم چپ. کجا داری میری اترنا؟ دیگه حمله نکنی من حیرون میشم نمیتونم چیکار بکنم. با قرار رو بذارم اینجا بچه‌ها. تو رو خدا برسیم به این الانه. پدرمون در اومده الان. داداش پدرمون در آوردیم اشتی. یارو کجایی؟ آقا همینجاست. فکر کنم اینه. همینه بچه‌ها. جامپ اسکر نیاری یا؟ نه. بذار دیگه. فکر کنم الان میرسیم به الان. فکر کنم چپتر 2 تمامش میرسیم به الان. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the heart witch. میگه من جادوگر برات آوردم. شو میده ترور دیالوگی که گفته بود. شو میده ترور. نکنه راه ورود به تاک پیدا کردیم. نه هولی شیت. الان باید اونجا باشه. فاکش میلعنت به من. فاک یو داداش. آره فاک یو. بعدم نمیاد فاک یو. وای حاجی رفتیم منطقه که نمیواسه بریم. پشمام پشت سرم بسته شد. I think I'm in the overlap. Are you still on your way? صدای کسی دیداش نیست داداش. نه دیگه داداش دیگه آنتن نمیره. من رفتیم منطقه Going in solo. سولو باید بر اینجا. رفتیم منطقه که اصلا هیچکی نیست. منطقه که تاریکه. اون سر دنیاست. اون دنیاست. You're in other world. الان توی دنیا کجای مپی ما؟ اصلا هیچ جا نشون نمیده. مثلا تو مپ هم نیست. یه دنیای دیگه این رفقا. Logan? لوگان؟ Logan! سای دخترشه. Where are you?
صدای دخترشه میگه مامان. What the fuck was that? What the fuck? Logan's back in Virginia. نه صدای You're دختر. imagining things. What? من گان ندارم فقط بعد شاتو تیر ندارم. وای جامپ اسکر مام اسکر نره آرسو ندارم. چقدر این گیمو خفن طراحی کردن ناموسن. این لطفا کمک کن. What was that? میگه اون چی بود؟ Wait. دوباره از در داد. What? Did I get turned around? میگه من دور خودم چرخیدم. No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. دوباره یه برگ کاغذ. چراغ قومم بچه داره تمام میکنه چیز نیست. خب الان چی واسه ما داری؟ میگه رفتیم اینجا بالاخره. رفتیم بالاخره تو تاریکی. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside into the lake. Nightingale was there. میگه نایتینگل اوه The dark presence. نایتینگل هم اینجاست. The witch had جگر stolen his گرفتش. heart. They sank beneath جادوگر the قلب waves. دزدید. The dark place. مکان Wandering in the تاریک. shadows. داخلش سایه Muttering to ها. themselves. It's dark. I'm lost. میگه تقریبا میگه من گم شدم تاریکه من کجام؟ Who am I? I can't remember. من نمیتونم به یاد بیارم. It's cold. سرده. Premium cabins for rent in Bright دیالوگی Falls. که الان قرار من بگم فکر کنم. Who said that? کی اینو گفت؟ Can you hear me? میتونی من بشنوی؟ I need help. من کمک نیاز دارم. Please. لطفاً. Stop this. Stop this. What did I do? چیکار نکردم؟ You must dig it out. پشمام. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. میگه رویاهای یک نویسنده داره میاد داره میره. Story and the story after داستان پشت داستان. میگه نویسنده دوباره داره چیز میکنه. Banished the dark presence. حاجی پشمام. بسم الله الرحمن الرحیم حاجی خدا به خیر کنه. دیفیت نایتینگل. آخه من نایتینگل رو با چی بکشم؟ من 2 تا 4 تا تیر بیشتر ندارم مشتی. الان بچه ما با نایتینگل رو بکشه. خب من ندارم که چیزی. تیر ندارم که من حاجی. 4 تا تیر دارم تو شاتگانمه. Where the fuck am I? او لعنت بهش. باشه لوتی موتی. میگه دیویسن دوباره داره مینویسه. He's here. میگه اینجاست. نایتینگل. الان یه جامپ اسکریم تو صورتم من که میدونم بابا. یه لوت نداری بابا لاغر ما داداش یکم به خودم الان با 4 تا تیر نمیتونم نایتینگل رو بکشم. برای کاغذ جایی دوباره قرار الان حرف بزنه. الان چی گفته دوباره؟ نه دیگه نه چیز نگفتش. نه چیز نگفتش. چرا؟ On the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you. من پیدات میکنم. I'll make you pay. من کار میکنم. آه دیالوگی که نانکر بهم گفته بود اون من descended into the tunnels. گفت من کار میکنم که تو تقاس پس the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. اوه Something خیابون کالدرا. presence rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The writer's cult waited for him there. The cult of the word. A cultist lean close. اوه الان میگه جلو واسطادیم الان ناتینگل منتظر منه. Close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. Whoa. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. گفتش که هیچکی حق نداره توی این قسمت منطقه رودخانه باشه مگر که اجازه داده باشه. Up from the lake that was not the lake. وای نه آجی نه دیگه بیا جلو دیگه. میخوای من بترسون دیگه داداش. الان میدونم که میخوای تو صورت من داداش. من که میدونم تا الان میخوای بیای. میگه فرار کن. خطرناک. Who is that? این چیه؟ It's like they're coming in over a bad signal. میگه یاد سیگنال بدی رو ما میرسونم مثل که الان اتفاقات بدی الان قرار بیفته اینجا. موقع من چیز ندارم. من تیر میخوام. داری؟ آخ بچه‌ها دیگه رو خدا خیرت بده حاجی. تیر داشتی بهم بدی 5 تا دونه تیر فقط من داشتی بدی. دهن سرویس با 5 تا دونه تیر میتونم بکشمش.
باورم نمیشه که تیرارم خودم باید چیز کنم. شاتگان امو. اوکی. اینجا چی داره؟ اینجا چی داره؟ بچه همه فایت با نایتینگله. فایت با نایتینگله. بله. شما ده کلیکه جملاتی که همش میگفت. قطعا با این شاتگان اما فکر کنم بتونم بکشمش حاجی با شاتگان. دو تا چیزم دارم. اسمش چیه؟ انشراح قوا هم دارم میتونم نقطه ضعفش بیارم به چوکش بدم. حاجی چقدر این بازی خفنه. 2 ساعت شده بچه‌ها تقریبا. این تیکه آخر تیکه چپتر 2. اومد. بخور. بمیر. مرس. واسطری برم. کجا برم من؟ اوه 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 اوه. کلا با 100 تا دون تیر من قرار زنده بمونم. بابا چقدر سختی. دوباره از اول اومد. تیر بهم داد. بهم تیر داد. Dude. What the fuck is happening? کجاست؟ Where is he? Where the fuck are you? Bitch! Where are you? نه مردم آجی مردم. آجی من نمیدونم باید چیکار کنم اینجا. گیر کردم. اوه
زدمش بابا که زدمش حاجی پدرم در اومد دست و بدنم داره میلرزه وای چقدر سخت بود حاجی وای الان دید حاجی حرفی که زدم اتفاق افتاد اول وسط داستان گفتم که الان قراره ببینیم تو کی هستی؟ این چیه؟ تو کی هستی؟ من نمیشنوی میگه من ساگا اندرسون اف بی آی ام میگه من صداتون میتونم بشنوم میگه کالدرون یک میگه من تو کالدرون یکم میگه تو کجایی؟ میگه فرار کن اسکیپ؟ خطرناک؟ چی؟ تمام؟ حاجی وای من فکرم گیرم حاجی چقدر سخت بود همون توی که اول دستنی که یارو رو گیر کرده بود دقیقا همونجا این واسه الان نیست؟ نگو الانه نجاتش دادیم الان از داره کی؟ خود الانه این اشتباه منه من اومدم بیرون صورت من هولی شیت میگه آروم باش سر میگه من نیازم که نفس نمی بکشی میگه اون داستان تغییر داد The Dark Princess ما باید جلوشو بگیریم اسمت چیه؟ میگه الان ویکم من میگه من نویسندم میگه از کجا آمدی تو؟ میگه تو 13 سالی که نیستی الانه 13 سال نیستی دقیقا از 2010 میگه 2010 که الان ویک یک بود اندافته چپ داد پشمو میگه خارق العاده است پسر هولی شیت 2010 الان ویک یک بود که تو این تاریکی گم شد و رفت برام بس داشته چه موزیکی داره بعد از 13 سال که گذشته بازی آمده میگه که تو الان 13 سال نیستی وای لایک ویدیو یادتون نره خبرش کنم میگه بزنیم ادامه داستان فکر کنم اینجا پارت انداپ پارت اول بازیه چا خب اینجا باید تمامش بره وای الان باید جلوی این اتفاقات رو بگیریم میگه این کسی که من فکر میکنم Say hello to Alan Wake. میگه به الان ویک سلام کن Mr. Wake, this is Special Agent میگه ایجنت الکس کیسیه He'll escort you to our car. این شما رو تا ماشین همراهی میکنه If the floodings receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. Shit. See you there. حاجی پشمام Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. خودش باورش میشه که اومده این مکان بیرون. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. میگه کتاب تو که هم اسم من بود تو که نوشته بودی. It's a bit of a hike to the car, Wake. Get your bearings, then we'll head out. I need another minute. میگه من یکم زمان نیاز دارم. Cauldron Lake. Cauldron Lake. I thought I'd never see this place again. میگه من فکر می‌کنم هیچ این قسمت اینجا نمی‌بینم. میگه تو می‌دونی که اینجا اصلا امن نیست. It's getting dark. یکم داره دارک و تاریک میشه. You have a flashlight? تو فلش چیز داری؟ فلش داری؟ میگه اونجا بدون روشنایی سیف نیست. میگه من دارم روشنایی. بخش تفنگم دارم. تو میتونی راحت باشی. پیجر داری؟ Pages of writing anywhere. You must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. پشمو. میگه که اگر هر ورقه‌ای دیدی برش تا ازشو محافظت بکن. زندگی ما به اون بستگی داره. داستانی که نوشته. میگه اوکیه. میگه وقت اوکی وقت بازار چیز حل پشمام ماجی خیلی خوب آقا با پایان پارت 1 رسیدیم مرسی که ورود نکردید داخل کامنت ها بنویسید نظرتون چیه و منتظر پارت دوم باشید فعلا